من امیرعلی هستم. این هم دوستم نازنین زهراست. ترکیب ما دوتا میشه نازلی. ما یه روحیم در دو بدن. داستان ما از جایی شروع شد که حسود بخیل جادوگر یهو اومد سراغمون و به خاطر اینکه ازمون خوشش نمی اومد ما رو جادو کرد و فرستاد به یه دنیای دیگه. اول کار یه خورده جا خوردیم، ولی وقتی بیشتر با اون دنیا آشنا شدیم فهمیدیم فرق زیادی با دنیای خودمون نداره. مثلا اونجا هم آب و برق زارت و زورت قطع می شد و اکثر مردم 8شون گروی 9شون بود و دلالی و کلاهبرداری بیداد می کرد. قطعی مداوم برق باعث شد تلویزیون حسن یا همون آبتین بسوزه. اون بیچاره هم چون آه در بساط نداشت مجبور شد گاوش یا همون باباش رو ببره شهر رو بفروشه. ما وسط راه با حسن آشنا شدیم و تصمیم گرفتیم باهاش بریم شهر. ولی بین راه یه دلال 7 خط که رفیق گرمابه و گلستون برابچه‌های ناز اکوسیستم و برادران قاچاقچی خودشون بود، گاو حسن رو با چرب زبونی ازش گرفت و به جاش 5 تا شیت کوین بهش داد. خلاصه بعدش دیگه نفهمیدیم گاو حسن چجوره. به محض اینکه با حسن برگشتیم خونشون فهمیدیم رمز ارزها قلابیه. مادر حسن هم وقتی این رو فهمید از شدت ناراحتی شیت کوینا رو که توی موبایل حسن بودن با گوشی پرت کرد وسط باغچه. اون شب بارون شدیدی بارید. فرداش از توی موبایل حسن یک گیاه گنده سبز شد و زمین رو سوراخ کرد. وقتی خوب دقت کردیم متوجه شدیم ته اون سوراخ موش گنده خبراییه. واسه همین تصمیم گرفتیم بریم اون پایین تا ببینیم چه خبره. ته سوراخ موش 2 تا دیو دیدیم که واسه خودشون کلی دم و دستگاه رو انداخته بودن. خون مردم رو کرده بودن تو شیشه و با چند صد تا ماینر گنده بدون حتی 1 ثانیه توقف بکوب بیت کوین استخراج می‌کردن. اونجا یه گربه هم بود که باهامون کلی درد دل کرد. وقتی فهمیدیم اون 2 تا دیو بدجنس چه بلایی سر گربه پشم طلا آوردن، تصمیم گرفتیم با خودمون از اونجا ببریمش بیرون. خلاصه گربه رو گرفتیم و از سوراخ موش اومدیم بیرون، ولی اون 2 تا دیو بدزاد هم دنبالمون راه افتادن که بگیرنمون. وایسا ببینم اختشاش در. وایسا. این دیوهای لعنتی ولکن ماجرا نیستن. ای مزدوران خود فروخته، ننگ به شما. یه کاری بکن مامان، اینجا لونه دیواست. چشمام روشن. این دیوهای بوگندو چجوری به خودشون اجازه دادن بیفتن دنبال بچه من؟ چه غلطا. صبر کن الان درستش میکنم مادر جون. اینا ولمون نمی کنن. الان یاد میگیرین که دیگه به بچه من چپ نگاه نکنین. دیوهای بوگندو. به قول یارو گفتنی say hello to my little friend مادر جون. همونطور که ما 4 تا در حال بالا اومدن از اون گیاه قولتشن بودیم، مادر حسن هم با تبرش افتاد به جون ساقه های گیاه. به محض اینکه آخرین نفرمون از اون سوراخموش گنده خارج شد، مامان حسن هم آخرین ضربه رو به گیاه زد و کل ساقه‌هاشو قطع کرد. به قول یارو گفتنی آخرین ضربه رو محکمتر بزن. بگیر که اومد مادر جون. فقط یه ذره مونده بود که اون 2 تا دیو بدزاد پشت سر ما از سوراخ موش بیان بیرون، ولی آخرش موفق نشدن و با کله سقوط کردن ته سوراخ. هنوز صدای جیغ و دادشون موقع سقوط تو گوشمه. هر وقت دلم میگیره یاد جیغ و ویغشو میافتم و دلم وا میشه.
وقتی اومدیم بالا، چند نفر که از اونجا رد می شدن کنجکاو شدن و ازمون درباره اون سوراخ موش گنده پرسجو کردن. ما هم یه جوری که نه سیخ بسوزه و نه کباب جوابشون رو دادیم و دست به سرشون کردیم. اینجا چه خبره داداش؟ ببین چه سوراخ گنده‌ای تو زمین درست شده. نکنه بمب و موشک خورده به زمین. چیز مهمی نیست عزیز. لوله گاز ترکیده. نگران نباش. درست میشه. همه چی تحت کنترله. ولی این اصلا شبیه ترکیدن لوله گاز نیست. مطمئنی نشتی گاز بوده داداش؟ اگه کسی چیزی شده تعارف نکن. بگو تا رفقا رو بفرستن واسه کمک. نه بابا، فقط یه گاز گرفتگی مختصر بوده. خیالت راحت. کسی طوریش نشده. اتفاقا خیلی هم خوش گذشت. جات خالی. تا باشه از این نشتی گازا. وقتی یه نفسی تازه کردیم و حالمون جا اومد، گربه پشم طلا برامون توضیح داد که چون خودش یه گربه جادوییه، با کلی از افرادی که جادو جنبل بلدن آشناست. خلاصه بعد از یه مقدار صحبت آدرس یه نفر رو بهمون داد که بریم پیشش. میگفت یارو حسابی با جادو جنبل آشناست. ما هم تصمیم گرفتیم که این شانس رو از دست ندیم و سریع بریم سراغش. پس دیگه اونجا کاری نداشتیم. میبینم که تصمیم گرفتین گربه پشم طلا رو پیش خودتون نگر دارین. اینجور که معلومه از همین حالا کلی با هم گرم گرفتین. آره مادر جون، حالا که دیگه گاو نداریم جامون بازتر شده. چه اشکالی داره اگه این گربه طفل معصوم بخواد با ما زندگی کنه مادر جون؟ اینجوری ما هم از تنهایی در میایم. چه کار خوبی میکنین؟ اون طفلکی کلی زجر کشیده. پیش شما شاید بتونه روزای سخت گذشته رو فراموش کنه. آره، تازه کمک خرجمون هم هست. میتونیم با فروختن پشمای اضافهش که خودشون خود به خود میریزن چرخ زندگی رو بچرخونیم. آره مادر جون، ما مثل اون دیوهای نکبت نیستیم که این بیچاره رو بی خود و بی جهت کچال کنیم. خب مثل این که به سلامتی اوضاع شما و گربه پشم طلا داره یه خورده سر و سامون میگیره. ما هم بهتره یواش یواش زحمت رو کم کنیم و بریم دنبال کارمون. کجا میخوایم بریم مادر جون؟ یه کلبه درویشی اینجا هست، همه با هم توش زندگی میکنیم دیگه. نکنه کلبه محقر ما رو قبول ندارین؟ اختیار دارین. کجا بهتر از اینجا؟ ولی بالاخره باید تکلیفمون روشن بشه. بعدش هم باید تکلیف اون حسود بخیل بدجنس رو روشن کنیم. به هر حال هر کسی تو ولایت خودش راحت تره. خونه هرچی هم که درب و داغون و اعصاب خورد کن باشه باز هم خونه است. هر جور خودتون راحت تری مادر جون. امیدوارم هر جا که هستین خوش و خرم باشین. هر وقت گذارتون به اینجا افتاد یه سری هم بهمون بزنین مادر جون. ممنون، حتما مزاحم میشیم. مواظب خودتون و گربه پشم طلا باشین. به امید دیدار. در اینجا همیشه به روتون بازه. اگه تونستین حتما دوباره به همون سر بزنین. ما خیلی خوشحال میشیم. اگه فرصت شد حتما میایم. ما هم خیلی خوشحال میشیم از دوباره دیدنتون. مواظب خودتون باشین. و این بود پایان ماجرای ما با حسن یا همون آبتین و خانوادهش. اما ماجراهای نازلی هنوز تموم نشده و همچنان ادامه داره.